سلام دوستان، به پیج من خوش آمدید. فرهنگ دریایی به زبان ساده با کاپیتان طهایی. از این ویدیو به بعد قصد دارم که به غیر از مسائل مربوط به دریانوردی که رشته اصلی حضور در دریا بشر هست، به فعالیت‌های جانبی که مرتبط با دریا هست اشاره کنم. اولین فعالیتی که انتخاب کردم غواصی است، عملیات غواصی. چون خودم تخصص غواصی دارم و خیلی به خوبی میدونم که این چقدر تخصص مهمیه. البته چیز غیر مهم در دریا نداریم، اما تخصص غواصی هم بسیار خطرناکه، هم بسیار ضروری و لازمه. افرادی که در این کار فعالیت میکنن آدمای بسیار قوی بنیه و با روحیه بالا، افراد بسیار باهوشی هستن. غواصی خب یه سابقه بسیار طولانی داره برای بشر، اما در کتاب US Navy Diving Manual یا کتاب راهنمای غواصی نیروی دریایی آمریکا که به بزرگترین رفرنس یا مرجع غواصی دنیاست، همون در بخش تاریخچه‌اش نوشته اولین غواص تاریخ که نامش ثبت شده مردی بوده به نام سلیس. و جالب این که 2500 سال پیش برای خشایارشاه اسمش مروارید در می‌آورد تو دریا و کارهای غواصی انجام میده. سلیس اولین غواص تاریخ که ایرانی بود. خیلی برای ما افتخار بزرگی، ما هم نگفتیم. اینه در کتاب US Navy Diving Manual که مهمترین رفرنس نوشته شده. پس ما ریشه تاریخی داریم در غواصی. اما خب خیلی چیزایی که قبلا داشتیم فراموش شده بوده، مشکلاتی اومده بوده فراموش شد تا سال 1334. در 1334 3 نفر از پرسنل نیروی دریایی اعزام میشن به انگلستان. حتی 4 نفر اعزام میشن، 3 نفر فارغ التحصیل میشن با دانش غواصی نوین نظامی به روز برمیگردن به ایران که یه زمانی در 50مین سالگرد تأسیس غواصی نوین ایران، در 50 سالگردش که در واقع من 2 نفر از آقایون، یکیشون آقای جلیل آسیمیان بود و یکی آقای ربانی بود که از آمریکا تشریف برده بودن، دعوت کردیم و ازشون تقدیر کردیم. این آدما رفتن دوران رو طی کردن و از اهمیتش فقط اینو بگم که همزمان با ایرانی‌ها عراقی‌ها رو اعزام کرده بودن به انگلستان. تمام اونا رد شدن، نتونستن تموم کنن، ولی ایرانی‌ها انجام دادن. این آدما که تشریف آوردن در ایران در سال 1336 اولین آموزشگاه غواصی ایران رو در بندر انزلی تأسیس کردن که همین الان هم وجود داره. خود بنده هم در اونجا هم دوره غواصی محکم دیدم، هم دوره غواصی عمق زیاد نظامی رو دیدم. حتی دوره که ما میدیم به نام کلیرنس دایور یا غواص رفع موانع نظامی بود که تا عمق 60 متر. اما اگه به طور کلی بخوام بگم، خب در سالهای اخیر، شاید در 20 سال اخیر یه مقداری وضعیت بهتر شد، اما یه مقدار انحرافات هم به وجود اومد. الان برای که آدمی که دارن این نگاه میکنن متوجه بشن، غواصی کلا در 3 حوزه دنیا وجود داره. یک حوزه غواصی نظامیه که اصلا مادرخرج و به وجود آوردن غواصی نوین توسط نظامی‌ها بوده. به دلیل استفاده‌های نظامی خب ارتش پول داشتن، هزینه کردن، کتابا رو نوشتن، مانوال نوشتن و خب قوانین آن وقت وجود داشته دیگه. غواصی نظامی، این غواصی نظامی بسیار خاصی هستن، خیلی هم دورهای مشکلی داره، هر کسی هم نمیتونه پاس کنه اینا رو. خب وجود داره، من زیاد وارد اون نمیشم. بعد از این چیزی غواصی صنعتی هست. الان شما در صنعت در دریا وجود نداره که از غواص استفاده نکنه. همین سکوهای نفتی که می‌بینید برای نصبشون، برای نگهداریشون، اسکله ها، ساختشون، نگهداریشون، تعمیرشون، تمام اینا غواص لازم داره که بتونن برن پایین. این غواص صنعتی هستن که خوشبختانه در ایران چندین آموزشگاه غواصی صنعتی هم وجود داره و سازمان فنی حرفه‌ای ما مسئولیت داره که اینا رو کنترل نظارت میکنه. و من افتخار داشتم که در سال 88 استاندارد
غواصی ایران برای فنی حرفه‌ای تهیه کردم و این استاندارد آخر که تغییر کرد من جزء تیم بودم که نظارت داشتم و خب بالاخره یه فعالیت انجام دادیم و سعی کردیم یه استاندارد مناسبی تهیه بشه، گرچه هنوز خیلی جا داره که پیشرفت کنه. مورد بعدی یعنی حوزه سوم غواصی ورزشی و تفریحی است. این حوزه بسیار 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 زیاد اهمیت داره، چون اون ارتباط جامعه رو با این تخصص برقرار میکنه. هر آدم عادی الان بره کیش یا بره جزیره قشم، جزیره کیش، میتونه بعد 20 دقیقه آموزش اولیه یا سه آموزش اولیه میتونه بره زیر آب، سر زیر آب کنه، 3 متر 4 متر 5 متر و با این دنیا آشنا بشه. اما این یک صنعت بزرگه که گردشگری بهش وصله و اگه روش کار بشه بسیار بسیار مفید میتونه واقع بشه. الان در ایران غواصی سیمس و پدی که دوتا مثلا انجمن هستن که پدی مال آمریکایی هست و سیمس مال اروپایی هست، کنفدراسیون اروپایی هستش، اینا دارن فعالیت میکنن، فعالیت خیلی خوبه و امیدواریم که روز به روز هم بهتر بشه. به حال کشور ما بایستی به سمت فعالیت دریایی باید بره اگه میخوایم رشد کنیم و سعی کنیم که استاندارد باشه، فقط نباید منحرف بشه. توجهتون رو به این موضوع جلب کردم. اگه ایشالا کنار آب رفتید و تونستید غواصی کنید، فقط یه چیز رو فراموش نکنید، در غواصی هیچ شوخی وجود نداره. یک غلط 19 نیست، اولین اشتباه آخرین اشتباه میتونه باشه. و اگر که غواص هستید زیر آب برید یادتون باشه هر چیزی که در زیر آب قشنگتر و زیباتره خطرناکتره. اینا دوتا اصله که باید در غواصی رعایت بشه. امیدوارم اگه شنا دوست دارید یعنی غواصی دوست دارید برید و از این موهبت الهی که در کشور ما وجود داره، دریاهای آروم، جزایر زیبا، استفاده کنید. براتون آرزوی موفقیت